سلام گرم و جوشان مرا قبول فرمایید. پدران، مادران، خواهران و برادران بجان برابر، باوری دارم که از قصه هایی که پیشکش شما کرده می شود عبرت می گیریم. باز یک قصه جالب بهر شما پیشکش می شود. روز پیامبر خدا درود بر او به سوی یک صحابه خود که نامش عمران بود چنین گفت: ای عمران جان، من تو را خیلی زیاد دوست می دارم. می خواهم که همراه من به خانه دختر من فاطمه برای خبرگیری بروی. عمران باشد گفت: ای پیامبر خدا، به جان و دل جانم فدایت، البته همراهت می روم. پیامبر خدا درود بر او همراه عمران به سوی خانه فاطمه رفتند. پیامبر خدا باشد دروازه خانه فاطمه را تک تک زد. فاطمه باشد به نزد دروازه خانه آمد و گفت: کیست در پس دروازه؟ پیامبر خدا درود بر او گفتند: دختر جانم، من هستم پدرت محمد. پیامبر خدا درود بر او گفت: ای فاطمه، همراه من یک شخص با نام عمران است. آیا اجازت می دهی که همراه من به خانه تو درآید؟ فاطمه گفت: ای پدر جان، به خدا قسم در تن لباس خوب ندارم و در بالای سرم یک رویمال خرد دارم. اگر عمران مرا با چنین لباس بیند مگر گناه نیست؟ پیامبر خدا درود بر او باشد رویمالی که در میانش داشت او را به فاطمه داد و فاطمه سرش را پوشانید. بعداً پیامبر خدا همراه عمران داخل خانه فاطمه شدند. پیامبر خدا درود بر او از فاطمه پرسید: دختر جانم، زندگی چی خیل است؟ فاطمه باشد زار زار گریه می کرد و می گفت: پدر جانم، چند روز می شود که در خانه چیزی نداریم برای خوردن که بخوریم. از گرسنگی بسیار بیمار شدم پدر جانم. پیامبر خدا باشد دختر خود فاطمه را در آغوش گرفت و گریه کرد و گفت: دختر جانم، آخر من هم 3 روز می شود که چیزی نخورده ام. فاطمه را بوسه کرد و گفت: ای فاطمه، غمگین مشو، زیرا گرسنگی این دنیا می گذرد و تو در جنت سردار زنهای جنتی خواهی.